به نام خداوند جان و خرد. داستان پادشاه نصرانی گداز از کتاب مثنوی معنوی مولانا، دفتر اول. دیر زمانی پیش از این پادشاهی ظالم بر یهودیان سلطنت می کرد که در دین و آیین خود به حد کشنده‌ای متعصب بود. آن زمان دوران پیامبری حضرت عیسی بود. آن شاه مسیحیان را شکنجه میداد و میکشت. او نمیدانست که عیسی همان حضرت موسی است که به شکل و شمایل دیگری ظهور کرده است. عهد عیسی بود و نوبت آن او، جان موسی بود و موسی جان او. او نمیدانست که این دو وجود مینوی یک وجود واحدند. او نمیتوانست یکتایی را درک کند. او دوبین بود و به همین علت آن دو وجود خدایی را از هم جدا می‌دانست. این بود که به وجه دهشتناکی علیه مسیحیان یا همان نصرانیان قیام کرد و نصرانی گداز شد. شاه احول کرد در راه خدا، آن دو دمساز خدایی را جدا. پادشاه وزیر مکار و نیرنگ بازی داشت که او نیز حتی بیش از پادشاه متعصب بود. او به پادشاه گفت بسیاری از مسیحیان دین خود را پنهان می کنند، زیرا دین مانند مشک و عود نیست که از عطر آن به وجودشان پی ببری. این است که ظاهراً با تو اند ولی در باطن دشمن تو اند، بنابراین کشتن چاره کار نیست. پادشاه پرسید پس چاره چیست؟ چه باید کرد تا در دنیا هیچ مسیحی چه آشکار و چه پنهان بر جای نماند؟ وزیر پاسخ داد چاره فقط ایجاد نفاق در بین آنهاست و سپس نقشه خود را به شاه بیان کرد. چیزی نگذشت که به دستور پادشاه یک دست و یک گوش وزیر را بریدند، بینی او را شکافتند و جارچیان ندا دادند که وزیر پادشاه در نهان مسیحی بوده و به فرمان شاه در فلان بازار اعدام خواهد شد. وزیر را به زیر دار بردند. همه وسایل اعدام آماده بود، اما در آخرین لحظات بنا به تدارک قبلی کسی شفاعت وزیر را نزد شاه کرد. شاه نیز ظاهراً با بزرگواری از سر تقصیرات وزیر گذشت، ولی فرمان داد او را از شهر بیرون کنند. وزیر مکار با همان حال نزار نزد عیسویان رفت و گفت من به طور پنهانی مسیحی بودم، اما شاه واقف گشت از ایمان من و از تعصب کرد قصد جان من. خواستم تا دین ز شه پنهان کنم، آنکه دین اوست ظاهر آن کنم. شاه بویی برد از اسرار من، متهم شد پیش شه گفتار من. اگر نفس حیات بخش عیسی نگهدارم نبود، اکنون به دست او پاره پاره شده بودم. جان من در راه عیسی بسیار ناچیز است و از مرگ در راه او هراسی نداشتم، اما من به علم دین عیسی آگاهی بسیار دارم و دریغم می آمد که این آگاهی با مرگ من نابود شود. بهر عیسی جان سپارم، سر دهم، 100,000 منتش بر خود نهم. جان دریغم نیست از عیسی ولیک، واقفم بر علم دینش نیک نیک. حیف می آمد مرا کان دین پاک، در میان جاهلان گردد هلاک. شکر ایزد را و عیسی را که ما، گشته ایم آن کیش حق را رهنما. مکر وزیر کارگر افتاد. هزاران مسیحی دور او جمع شدند. ظاهراً احکام دین را تبلیغ می کرد، اما در باطن دامی بود برای عیسویان. چندی نگذشت که عیسویان دل به او سپردند و این کار با قدرت تقلید خلق قدرتمندتر می شد. چرا این گونه است؟ زیرا بیشتر مردم به صورت توجه دارند. وزیر چنان از دین عیسی سخن می گفت که به زودی مراد و مرشد آنان گردید. از گفتار او لذتی بی حد می بردند. نکته هایی را از همان آغاز در گفتار شیرین و دلچسب خود می گفت که چندان با دین عیسی مطابقت نداشت، اما شیرینی کلام او مانع می شد که خلق به نیت باطنی او پی برند.
مدت 6 سال ظاهراً به تبلیغ و بیان احکام دین پرداخت. در این مدت بین او و شاه پنهانی پیام‌هایی رد و بدل می‌شد. شاه از او خواست کار را یکسره کند. وزیر پیام فرستاد که به زودی چنان فتنه‌ای در دین عیسی پدید خواهد آورد که به کلی اسباب تفرقه و از هم پاشیدگی آنها فراهم شود. قوم عیسی 12 قبیله و گروه بودند که هر گروه امیری داشت. این 12 امیر بنده و مطیع وزیر فریبکار شده بودند. همه به او اعتماد داشتند و به او اقتدا می‌کردند. چنان بود که اگر به هر امیری از این امیران میگفت بمیر، او فوراً اطاعت میکرد و جان میداد. قوم عیسی را بدن در دار و گیر، حاکمانش 10 امیر و 2 امیر. هر فریقی مر امیری را تبع، بنده گشته میر خود را از طمع. این 10 و این 2 امیر و قومشان، گشته بنده آن وزیر بدنشان. اعتماد جمله بر گفتار او، اقتدای جمله بر رفتار او. پیش او در وقت و ساعت هر امیر، جان بدادی گر بدو گفتی بمیر. هنگامی که وزیر اعتماد کامل امیران این 12 گروه را به دست آورد، مأموریت اصلی خود را که همان ایجاد نفاق بین گروه ها بود آغاز کرد. به این منظور 12 تومار دین به نام هر یک از امیران تهیه کرد. در این تومارها احکام دین مسیحیت را به نحوی نوشت که هر یک با دیگری تفاوت اصولی داشت. در یکی نوشت که اساس عبادت ریاضت و گرسنگی است. در تومار دیگر نوشت که ریاضت و گرسنگی کشیدن هیچ سودی ندارد و خلاف دین است. تنها راه عبادت جود و بخشش است. در یکی نوشت ریاضت و بخشندگی نشانه عبادت نیست، بلکه تنها راه نجات توکل به خداست و هر کوشش و تلاش و کار جز توکل به خدا در واقع شرک است، یعنی برای خدا شریک قائل شدن است. در یکی نوشت توکل کردن به خدا به تنهایی کار بیهوده است، زیرا خدا به انسان نیرو داده، پس همراه توکل باید کار کرد. در یکی نوشت آنچه برای امر به معروف و نهی از منکر در دین آمده واقعا برای انجام دادن و یا انجام ندادن کاری نیست، بلکه این بحث امر به معروف و نهی از منکر برای نشان دادن محدودیت و ناتوانی انسان در برابر خداست، زیرا با دیدن عجز و ناتوانی خود به قدرت خدا پی میبریم. در یکی نوشت اعتقاد به عجز و ناتوانی انسان در واقع کفر نعمت خداست، زیرا خدا قدرت‌های بیشماری به ما داده و ندیدن آن اعتقاد نداشتن به قدرت خداست. در یکی گفت اعتقاد به عجز و ناتوانی و نیز اعتقاد به توانایی و قدرت انسان کفر است، زیرا چنین کسانی که عجز خود را می‌بینند در واقع من خود را می‌بینند و همین دیدن من کفر است. در یکی گفت شمع بحث و استدلال را در جهان نباید خاموش کرد، زیرا شمع بحث استدلال در آغاز سلوک راه سلوک را روشن می کند. اگر از بحث و استدلال دستکشی مانند این است که راه تاریک را بدون روشنی شمع طی کنی و ممکن است به کژراهه بروی. در یکی دیگر درست عکس این را نوشت که بحث و استدلال موجب خاموشی نور جان می شود. وقتی شمع بحث و استدلال را خاموش کردی، در تاریکی نور جان راهنمای تو خواهد شد. در یکی نوشت ترک دنیا کردن تنها راه نجات است. در یکی برعکس نوشت حضرت حق دنیا را برای راحتی و لذت بردن تو آفریده است. وزیر مکار که اکنون مفتی اعظم عیسویان شده بود، بر همین قیاس 12 تومار و دستورالعمل شرعی که هر یک متضاد دیگری بود نوشت. اینک همه وسایل تفرقه آماده شده بود. بعد از نوشتن این تومارها به طور ناگهانی از موعظه و وعظ و خطاب خودداری کرد.
در را به روی خود بست و به کسی اجازه نداد نزد او برود. مکر دیگر آن وزیر از خود ببست، وعظ را بگذاشت و در خلوت نشست. این کار او ولوله‌ای در مریدان افکند. خلوت نشینی او 45 روز به طول انجامید. خلق دیوانه و مشتاق او بودند و بر سرای او می رفتند و با التماس و گریه و زاری درخواست می کردند که آنها را از فیض وجود خود محروم نکند. خلق دیوانه شدند از شوق او، از فراق حال و قال و ذوق او. لابه و زاری همی کردند و او، از ریاضت گشته در خلوت دوتو. در خلوت نشینی چنان تظاهر می کرد که قامتش خمیده به نظر می رسید. مریدان او التماس می کردند و می گفتند گفته ایشان نیست ما را بی تو نور، بی عصاکش چون بود احوال کور. از سر اکرام و از بهر خدا، بیش از این ما را مدار از خود جدا. ما چو طفلانیم ما را دایه تو، بر سر ما گستران آن سایه تو. وزیر نفاق افکن پاسخ میداد با آنکه جانم از شما دور نیست، اما دستور خداست که تنها باشم. مریدان ناگزیر دست به دامان 12 امیر شدند و با هم از پشت در بسته با آه و ناله به وزیر پیام میدادند که کین چه بدبختی است ما را ای کریم، از دل و دین مانده ما بی تو یتیم. تو بهانه می کنی و ما ز درد، می زنیم از سوز دل دمهای سرد. ما به گفتار خوشت خو کرده ایم، ما ز شیر حکمت تو خورده ایم. الله الله این جفا با ما مکن، خیر کن امروز را فردا مکن. اما این درخواست ها کارگر نشد. خلایق دست از او نمی کشیدند. هر روز و هر شب مقابل در بسته او بست می نشستند و مدام می نالیدند که ما چو چنگیم و تو زخمه می زنی، زاری از ما نی تو زاری می کنی. ما چو ناییم و نوا در ما ز توست، ما چو کوهیم و صدا در ما ز توست. ما که باشیم ای تو ما را جان جان، تا که ما باشیم با تو در میان. ما عدم هاییم و هستی های ما، تو وجود مطلقی فانی نما. ما همه شیران ولی شیر علم، حمله شان از باد باشد دم به دم. حمله شان پیدا و ناپیداست باد، آنکه ناپیداست از ما کم مباد. وزیر که اکنون بر دل و جان این مردم بینوا و جاهل حکومت مطلق می کرد و خلق فریب خورده او را به حد خدایی رسانده بودند، به تندی از خلوت خود پاسخ داد که اینقدر با من بحث نکنید. اگر من امین شما هستم، متهم کردن من به بی‌توجهی به شما چه معنی دارد؟ اگر شما به من اعتماد دارید باید آنچه میگویم بیدرنگ بپذیرید. گفت حجتهای خود کوته کنید، پند را در جان و در دل ره کنید. گر امینم متهم نبود امین، گر بگویم آسمان را من زمین. گر کمالم با کمال انکار چیست، ور نیم این زحمت و آزار چیست. من نخواهم شد از این خلوت برون، زان که مشغولم به احوال درون. من به مراقبه و ارتباط با عیسی مسیح پرداختم. او به من پیام داده که در خلوت باش و از همه دوری کن. این دستور پیامبر ماست. آن وزیر از اندرون آواز داد که ای مریدان، از من این معلوم باد. مرا عیسی چنین پیغام کرد که از همه یاران و خویشان باش فرد. روی در دیوار کن تنها نشین، و از وجود خویش هم خلوت گزین. بعد از این دستوری گفتار نیست، بعد از این با گفتگویم کار نیست. با چنین نمایشی از روحانیت خود و با افزودن اشتیاق مسیحیان بود که چندی بعد وزیر مزور ناگهان 12 امیر را جداگانه و یک به یک به تنهایی فراخواند. در آن خلوت خود به هر یک گفت تو جانشین من هستی و امیران و گروه‌های دیگر پیرو و اتباع تو هستند.
زیرا حضرت عیسی همه عیسویان را پیرو تو کرده. هر امیر و یا هر کسی که مقابل این حکم عیسی که اینک از زبان من جاری می شود مقاومت کرد، او را بی هیچ رحم و تردیدی بکش. اما تا من زنده ام این راز را به هیچ کس فاش نکن و تا هنگامی که نمرده ام ادعای این ریاست را منما. وانگهانی آن امیران را بخواند، یک به یک تنها به هر یک حرف راند. گفت هر یک را به دین عیسوی، نایب حق و خلیفه من تویی. وان امیران دگر اتباع تو، کرد عیسی جمله را اشیاء تو. هر امیری کو کشد گردن بگیر، یا بکش یا خود همی دارش اسیر. لیک تا من زنده ام این را مگو، تا نمیرم این ریاست را مجو. آنگاه وزیر مزور به هر یک جداگانه توماری را که از پیش تهیه کرده بود داد. توماری که در آن دستورالعملها و احکام کاملا متضاد درج شده بود. پس از 40 روز دیگر که در خلوت بود خود را کشت و به زندگی سراسر تزویر و ریای خود خاتمه داد. پیروان ساده دل از مرگش دستخوش هیجان دردناکی شدند و بر سر گور او هنگامه‌ای به پا کردند. چون که خلق از مرگ او آگاه شد، بر سر گورش قیامتگاه شد. خلق چندان جمع شد بر گور او، موکنان جامه دران در شور او. کان عدد را هم خدا داند شمرد، از عرب و از ترک و از رومی و کرد. خاک او کردند بر سرهای خیش، درد او دیدند درمان جای خیش. بعد از 1 ماه که بر مزارش سوگواری کردند، 12 امیر همراه با گروه کثیری از مسیحیان برای جانشینی او به شور نشستند. نخست یکی از امیران به پا خاست. توماری را که وزیر مزور به او داده بود پیش آورد و گفت بنا به وصیت پیشوای فقید ما من جانشین او هستم. یک امیری زان امیران پیش رفت، پیش این قوم وفا اندیش رفت. گفت اینک نایب آن مرد من، نایب عیسی منم اندر زمن. اینک این تومار برهان من است، که میابد بعد از او آن من است. بلافاصله امیر دیگر ادعای رهبری قوم کرد و او نیز توماری ارائه داد و یکی دیگر از امیران چنین کرد. یکباره هر 12 امیر تومار به دست ادعای رهبری کردند و مشاجره‌های لفظی به جنگ و خونریزی انجامید. هزاران نصرانی پارسا و پاکدل یکباره به جان هم افتادند و صدها هزار مسیحی از این فتنه کشته شدند و از سرهای بریده شده پشته‌ها ساختند. آن امیران دگر یک قطار برکشیده تیغ‌های آبدار، هر یکی را تیغ و توماری به دست، در هم افتادند چون پیلان مست. 100,000 مرد ترسا کشته شد، تازه سرهای بریده پشته شد. فتنه و نفاق افکنی وزیر مکار عاقبت کارساز شد. خونهایی بود که از چپ و راست ریخته میشد. غبار کینه و نفاق فضای صلح و دوستی پیروان مسیح را فرا گرفت و فتنه‌های وزیر فریبکار آفت سرهای عیسویان گردید. خون روان شد همچو سیل از چپ و راست، کوه کوه اندر هوا زین گرد خاست. تخم‌های فتنه‌ها کو کشته بود، آفت سرهای ایشان گشته بود.